بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی در خدمتتان می باشم. مباحثی که تک تک ما مسلمانان به اون نیاز شدیدی داریم، نسبت به اون نیازمندیم و با ایمان به این مواردی که در شریعت اسلامی آمده، ایمان خودمان به الله واحد عز و جل قوی تر می کنیم و خودمان را به الله واحد عز و جل، به خالقمان وصلت می کنیم. ایمان به تمام مسائلی که بر پیامبر علیه الصلاة والسلام نازل شده و ایمان به تمام مواردی که پیامبر علیه الصلاة والسلام برای امتش تبلیغ نموده واجب می باشد. الله ذوالجلال در مورد ایمان می فرمایند: الایمان آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله، تا آخر آیه کریمه. و حدیث نبوی در این مورد هم داریم: الایمان ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و الیوم الاخر. در واقع ایمان به این ارکان در قرآن کریم ذکر شدند: آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله و ملائکته و رسوله. اینجاست که الله ذوالجلال ایمان برای بندگان خودش مشخص فرمودند. این که ایمان به الله ذوالجلال آورده شود، به فرشتگان، به کتاب‌های آسمانی و به پیامبران و کتبه و رسوله. و همچنین در حدیث صحیح که از پیامبر علیه الصلاة والسلام ثابت شده است، این است که همان مواردی که در قرآن کریم ذکر شدند باز هم در فرمایش نبوی تأکید شده است. پس توجه بفرمایید که ایمان به الله ذوالجلال، به پیامبران، به فرشتگان و اعتقاد به این موارد از ارکان می باشند. حال ایمان به پیامبران، این که یک مسلمان به تمام انبیا، به تمام پیامبران معتقد باشد، ایمان بیاورد، یعنی این که هر مسلمانی که امروزه به سرور بشریت علیه الصلاة والسلام ایمان دارد، الزاماً شرعاً بر او واجب می باشد که به تمام پیامبران ما قبل از پیامبرمان علیه الصلاة والسلام ایمان بیاورد، یعنی این که اونها را قبول داشته باشد، بپذیرد. و این از ایمان نزد هر مسلمان می باشد. برخلاف دیگر اقوام که به پیامبر خاصی ایمان دارند و به پیامبر دیگری هم چه ایمان نمی آورند. به عنوان مثال یهود و نصارا، اینها به پیامبر موسی و عیسی علیهم الصلاة والسلام ایمان دارند، اما رسالت پیامبر علیه الصلاة والسلام، حضرت محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام، ایمان ندارند. این فرق
مهم و بزرگی است بین امت محمد مصطفی علیه السلام و سایر امتها، بر اینکه به این خصیصه مهم معروفند، بر اینکه به تمام انبیا ایمان دارند. حال هرچند که هر پیامبری دارای شریعت خاصی می باشد و بعضی از این شریعت ها در واقع مختص امت خودشان می باشند، اما به طور عموم این که یک مسلمان بر او واجب است شرعاً که به تمام پیامبران طبق آیه کریمه و طبق روایت های صحیح ایمان بیاورد. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه. بعد الله ذوالجلال میفرماید والمؤمنون كل آمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله والیوم الاخر که در روایت آمده. پس توجه بفرمایید که بحث ایمان نزد هر فرد مؤمن بحث بسیار عظیمی است. حال که یک فرد مسلمان به پیامبران ایمان داشته باشد و به سرور بشریت علیه السلام به عنوان ختم رسول معتقد باشد، اینجاست که بایستی که بر او واجب است شرعاً که تمام مسائلی که پیامبر علیه السلام به عنوان امر و به عنوان نهی فرمودند ایمان بیاورد و به اون پایبند باشد و تمام مسائلی که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده و از طرف شاگردانش برای نسل‌های بعدی بازگو شده باز هم ایمان بیاورد. یکی از این موارد مهم این است که یک فرد مسلمان به معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده ایمان بیاورد. به تمام این موارد چه در قرآن کریم به اونها اشاره شده، از جمله حادثه اسراء و از جمله موارد دیگری که در سنت پاک نبوی به اون اشاره شده است. ایمان به معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاده یکی از اسباب مهمی است نزد هر مؤمن با ایمانش به این معجزات ایمان خودش به الله ذوالجلال قوی تر می کند. این پیمان ایمانی بین خودش و خالقش محکمتر می گرداند. در نشست‌های گذشته پیرامون عده‌ای از معجزاتی که برای سرور بشریت علیه السلام اتفاق افتاده به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. در این نشست می‌خواهیم در مورد یکی دیگر از معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاده، یکی از مواردی که در واقع که به اکرام الله ذوالجلال برای بندهش پیغمبر اسلام عنوان می شود، یکی از مسائلی که در واقع به سبب دعای پیامبر علیه السلام برای شاگردانش تحقق می یابد. در نشست‌های گذشته عنوان شد بر این که پیامبرمان علیه السلام در موارد مختلفی، در زمینه‌های مختلفی، در اوقات و شرایط مختلفی معجزاتی برای او ثابت شده، یا اینکه در بعضی از غزوه‌ها ارتش اسلام خدمت پیامبر علیه السلام مشرف می شود بر اینکه در واقع آب آشامیدنی ندارند و اینجاست که سرور بشریت علیه السلام شروع می کند به دعا و راز نیاز با پروردگارش و اونجاست که
دعایش مستجاب می شود و باران سرازیر می شود. و یا اینکه در مواردی به برکت دعایش همین غذایی که به ظاهر ممکن است کفایت کند برای یکی دو سه شخصی بیش نباشد، اما بنا به گواهی شاگردانش به برکت دعایش در مورد غذایی، این غذا برای گروهی کفاف میکرد و در چندین مورد ثابت شده است. و یا اینکه در مواقعی وارد گفتگو شده پیامبر علیه السلام، یک گفتگویی برقرار شده بین خودش و جماد، بین نبات و با حیوان، که در نهایت تعدادی از حیوانات به رسالت پیامبر علیه السلام گواهی میدهند. و یا اینکه یک درخت خرمایی و غیره به دستور پیامبر علیه السلام جابجا میشد. اینها همه در سنت پاک نبوی ثابت شده است. و یا اینکه در واقع یک حیوانی می آمد و از صاحب خودش، از مالک خودش شکوه‌ای داشت نزد رسول الله علیه السلام. تمام این موارد در سنت ثابت شدند. چه کسانی این موارد برای نسل‌های بعدی روایت کردند؟ مشاهدات عینی خودشان در اختیار امت‌های و نسل‌های آینده، در اختیار نسل‌های آینده قرار دادند. شاگردان ممتاز رسول الله علیه السلام. از این بابت یک رابطه امینی و امانتداری است بین پیامبر علیه السلام و بین نسل‌های بعدی می باشد و اون نسلی به نام نسل صحابه رضی الله عنهم جمیعا. اینها تمام مشاهدات عینی خودشان، چه در غزوه‌ها، چه در حالت‌های عادی، چه در حالت اقامت پیامبر، چه در حالت سفر پیامبر، تمام این مواردی که با دید خودشون، بینایی خودشون مشاهده کردند، با رعایت امانت علمی روایت کردند. و اینجاست که این همه مسائل به عنوان یک معجزه در کتب حدیثی ثابت شده است. حال اینجاست که ایمان به این معجزات، ایمان به این مسائلی که در روایت های صحیح عنوان شده واجب می باشد. انکار این گونه موارد شک و شبهه‌ای نیست که گناه کبیره می باشد. یعنی چنان که در یک روایت صحیحی عنوان شده است که یک گفتگویی بین پیامبر علیه السلام و بین یک حیوانی شده است. حیوانی خدمت پیامبر علیه السلام زانو میزند و از صاحب خودش شکایت میکند، آه و ناله میکشد و اینجاست که پیامبر علیه السلام صاحب اون شتر را فرا میخواند و به او پند و موعظه و نصیحت دارد. حال شخصی بیاید و بگوید که این روایت با عقل خودم میسنجم و پس از اون قضاوت میکنم و قضاوتش به این میرسد که محال است که چنین چیزی صورت بگیرد، محال است که چنین چیزی واقع شده باشد. یعنی عملا بیاید به خاطر اینکه در واقع این قضیه با عقل خودش سازگار نباشد، بیاید به یک حدیث صحیحی رد کند. این امر خطرناکی است و این در واقع یک امری است که یک فرد مؤمن را به
دوراهی میکشاند، به سرگردانی و حیرت و سرگردانی و در واقع شک و تردید میکشاند. این روایت صحیح زمانی که محدثین بزرگوار اهل علم در مورد یک روایتی صحیح عنوان کردند، یعنی اینکه این روایت، متن این روایت، سند این روایت غربال شده است، در مورد اون تحقیقات زیادی شده است. محدثین در مورد تحقیق صحت این متن و این سند سالیان سال تلاش کردند، زحمت کشیدند تا در نهایت حکمی صادر کردند که بله، سند این روایت از اول تا آخر صحیح می باشد، سالم می باشد. متن این روایت تضادی با قرآن کریم و تضادی با روایت های صحیح ندارد و اینجاست که حکم صادر می شود از طرف این محدثین بزرگوار. اما با این همه تلاش هایی که شده، پس از این یک فرد مسلمانی بیاید و بگوید نه، من خدای عزوجل به من عقلی داده و من بایستی طبق عقل خودم کار کنم، این روایت برای من در واقع قابل بلعیدن نیست، این را نمیتوانم بپذیرم. و اینجاست که اتکاء بر عقل یک امر خطرناکی است. درست است که این عقل نعمت است، عقل نعمت بزرگی است که الله ذوالجلال در اختیار بندگان خودش قرار داده است. اما هر چقدر که این انسان عاقل می باشد و بخواهد عقل خودش به کار ببرد، لیکن این عقل باز هم نمی تواند کامل باشد. عقل بشریت در اختیار نقل بایستی باشد. یعنی یک چیزی به نام نقل داریم، کتاب و سنت، و یک چیزی به نام عقل خدادادی داریم. و اینجاست که این عقل خودمون بایستی در اختیار نقل باشد، نه اینکه این نقل در واقع قربانی عقل خودمون بکنیم. توجه فرمایید که این عقل بایستی که در کنار همون نقل قرار داده شود و در اختیار همون کتاب و سنت قرار داده شود و در نهایت به این نتیجه میرسیم بر این که بله، دیگر عقل نمیتواند یک روایت صحیحی انکار کند و چنان که انکار کند مرتکب گناه بزرگی و اصرار بر این انکار ممکن است حتی یک مسلمان را به کفر والعیاذ بالله برساند. وقتمان هم به پایان رسید. اجازه فرمایید در مورد همین مبحث ما و در مورد همین روایت ان شاء الله تعالی در نشست آینده به اتفاق یکدیگر این موضوع بسیار مهم ادامه بدهیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.